سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه کیک شکلاتی یخچالی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: بیسکویت دایجستیو 400 گرم، گردوی تفت داده شده 1 پیمانه، شکر 1/2 پیمانه، پودر کاکائو بدون شکر 1/4 پیمانه، آب 1/2 پیمانه، کره 75 گرم، وانیل 1/2 قاشق غذاخوری، خامه 1/4 پیمانه و شکلات تلخ 60 گرم. ابتدا بیسکویت ها رو خرد میکنیم و داخل یک کاسه میریزیم و گردوهای تفت داده شده رو به اون اضافه میکنیم. شما به جای گردو از بادوم و یا حتی فندق هم میتونید استفاده بکنید. حالا پودر کاکائو رو به همراه پودر شکر ترکیب میکنم. آب رو کم کم به اون اضافه میکنم تا کاملا حل بشن. کره رو اضافه میکنم. این ترکیب رو به مدت 5 دقیقه روی حرارت زیاد گاز بذارید تا کمی غلیظ بشه. بعد از اینکه سس کاکائومون کمی روی حرارت غلیظ شد، 10 دقیقه اون رو میذارم کنار تا کمی خنک بشه. بعد وانیل رو بهش اضافه میکنم و سس شکلات رو روی مخلوط بیسکویت و گردو میریزم. مواد خوب با هم ترکیب میکنم. ترکیب بیسکویتم رو داخل یک قالب کمربندی 9 اینچی میریزم. کف قالب رو یک فویل گذاشتم. شما میتونین کاغذ روغنی هم بذارین و یا کف قالبتون رو چرب کنین و بعد مواد رو داخل قالب بریزید. با کمک یک قاشق مواد رو داخل قالب صاف میکنم. قالب رو به مدت 1 ساعت داخل یخچال میذارم. خامه رو داغ کردم و اون رو با شکلات تلخ ترکیب میکنم تا یک سس یک دستی به وجود بیاد. اون رو هم میزنم تا کاملا ترکیب بشن. قالب کیک رو از یخچال خارج میکنم و این سس شکلاتی رو روی سطح کیک میریزم. دوباره سطح کیک رو میپوشونم و به مدت 4 ساعت اجازه میدم که داخل یخچال بمونه. الان 4 ساعت گذشته. کیک رو از یخچال بیرون آوردم. کمربند قالب رو باز میکنم. کیک رو تزیین میکنم و آماده سرو هست. کیک شکلاتی آماده است. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. حتما این کیک ساده و خوشمزه رو درست کنید و لذت ببرید. همچنین فراموش نکنید که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و سابسکرایب کنید.